یالا. اما بی سر و صدا دنبالم بیا. اگه گیر بیافتیم چی؟ اون وقتی که نارنگی دزدیدیم گیر افتادیم. بودو دختر. آسیه بیا دیگه، حواست به اونجا باشه. کسی نیست. آسیه گیر افتادیم دختر رو. وایسته ببینم دختره یه ور پریده. کجا داری میری؟ آره بخند. خاله بتول زندت نمیذاره. دختر دیوونه. بی خیال دختر، من که خوشحالم پرنده آزاد شدن. اونجا رو نگاه کن. آسیه بیا اینجا دخترم، همش این ور اون وری. خونمون عروسیه، 1000 تا کار داریم. تو هم یه کاری رو انجام بده. از دست چه کار کنم؟ بودو ببینم. از دست تو. مامان، آسیه خونه نیست. که اینطور؟ کجا رفته؟ تینا اومده بود دنبالش. اون که فقط دنبال بهونه است دخترم، نباید میذاشتیش بره. نمیدونم این ور پریده کجا رفته. از دستش چی کار کنم؟ امروز بیاد من میدونم باهاش چی کار کنم. ها؟ توی اتاق زندونیش میکنم. کیو میخوان زندونی کنین توی اتاق ها؟ کجا بودی؟ ما با تینا بودم دیگه. اونو که من میدونم، ولی کجا رفته بودی؟ من بهتون میگم که کجا رفته بود، چی کار کرده این دختر. آره سلام خاله بتول. علیک السلام. اون سلامت بخوره تو سرت با دستگلی که به آب دادی. چی شده خاله بتول؟ خیلی عصبانی به نظر میای. کار اشتباهی ازش سر زده؟ مامان من هیچ کار اشتباهی نکردم. من فقط از قفس پرنده ها رو آزاد کردم. آره پرنده آزاد کردی. همه ی پرنده های گرون قیمت رو آزاد کرد. من و رحیم بخش همیشه خیلی مراقبشون بودیم. آره ولی مفتی بود، مگه براش پول دادین؟ در ضمن کسایی که پرنده ها رو زندونی میکنن باید تنبیه بشن، نه که بهشون پول بدن. خواهر میبینی با من چه زبون درازی میکنه؟ ادب و احترام که اصلا سرش نمیشه این دختر. ای بابا مگه من چه حرف اشتباهی زدم؟ کافیه آسیه. چرا پرنده های بتول آزاد کردی؟ پرنده های خاله بتول نه مامان، پرنده های خدا جون رفتن دیشه. آره مال خدا بود، پیشش رفت. مگه ما براشون زحمت نکشیدیم؟ ببین نسرین، پرنده های من و این دخترت آزاد کرده. من بدون گرفتن پولش از اینجا جم نمیخورم. آره همینجا میشینم. خاله نگران نباش، من پولشو بهت میدم. چقدر بود ها؟ 2000 روپیه. چرا نمیخوری؟ نمیخوام بخورم. چرا؟ همین که گفتم نمیخورم. خب ولش کن دیگه، من با مامان حرف میزنم. از این به بعد نباید دعوت کنه. اما تو هم نباید دیگه این کارا رو انجام بدی. الان دیگه بزرگ شدی. نمیخوام بزرگ شم. اصلا بهم بگو کجای کارم اشتباهه. بی خیال این حرفا. تو نون روغنی تو بخور. این روغن طبیعی خالصه، این بار آوردنش. با اون درستش کردم. من میخورم. نه خیر، من برای تو درست نکردم، فقط برای آسیه است. شما اصلا منو دوست ندارین. انگار من دخترتون نیستم. دیدی زنده داشت، اینم بهم حسودی میکنه. نه خیر دخترم، حسودی نکن. عمت برای من مثل یه دوست میمونه. پس مامان یه چیزی رو بهم بگو. اگه من و عمه توی دریا غرق بشیم اول کیو نجات میدی؟ بگو زنده داشت، اگه اینجوری بشه بین ما دوتا کیو نجات میدی؟ بگو دیگه.
من خودم غرق میشم، اما شما دوچاره نجات میدم. پسرم شربت تو بخور. من نمیخورم. چرا مامان تو سر صبحی اذیت میکنی؟ یالا بخور. نمیخوام بخورم. بلال بیا، حداقل تو بخور. برای تو آوردم. تو دستت چیه؟ چیزی نیست. چرا قایم میکنی؟ یه چیزی هست، بده ببینم. نه خیر. زود باش. سلام علیکم مادر. علیک سلام پسرم، خوش اومدی عزیزم، خسته نباشی. همه کارا رو تموم کردی؟ آره مامان، تا ظهر کارم تموم شد و پولشم گرفتم. پس چرا اینقدر دیر کردی پسرم؟ آسیه چند تا چیز سفارش داده بود، واسه خریدنش تا شهر رفتم. پسرم چه نیازی اینقدر به سفارشاتش اهمیت بدی؟ تو که نمیدونی چه خرابکاری به پا کرده. چرا؟ باز اون چیکار کرده؟ هیچ کاری نکرده. مامان بی خیال دیگه. بیا آسیه، بیا. آفرین، بدو. بیا دختر جون، بیا. سلام داداش. علیک سلام. بیا سفارش تو آوردم. ببین چیزی کم و کس نیست. میرم داخل میبینم. مامان ببین این چقدر خوشگله. برو مبارکت باشه دیوونه. بیا فریده، اینا رو برای تو آوردم، ببینشون. من میرم براتون چایی بیارم. بیا مانا. نه خیر، میخوام پیش بابام بشینم. بیا دیگه، ببین برای تو هم لباس نو برده. برای من مامان؟ مامان اینا برای شما. برای من دیگه چرا؟ جشن عروسی راضیه بپوشش. خدا رو شکر که نمردیم و این روزا رو هم دیدی. خدا رو شکر. فقط اون اتفاقی که توی عروسی تو افتاد تکرار نشه. بی خیال دیگه مامان، از اون اتفاق 15 سال میگذره. آره پسرم، راست میگی، اما بازم هزار جور نگرانی میاد سراغم. بی خیال. چیزی شده؟ چیزی ناراحتتون کرده؟ نه اصلا. ها 15 ساله که ازدواج کردیم. اینقدر میفهمم که شما کی خوشحال هستین و کی ناراحت. راستش ناراحت نیستم، فقط دارم فکر میکنم. چرا؟ خیر باشه، مگه چی شده؟ امروز اورنگزیب رو توی راه دیدم. چی میگفت؟ همون حرفای قدیمی که دیگه توی زمین چیزی کش نکن. بعد شما بهش چی گفتین؟ منم گفتم زمین خودمه، به تو ربطی نداره. خب اون در جواب چی گفت؟ اون که چشمش همیشه به زمین ما بوده. همه سرشون به کار خودشونه، اما اینا همیشه چشمشون به مال بقیه است. مسئله فقط زمین است؟ چیز دیگه ای نیست نه؟
رو برای همیشه از قلبم بیرون کردم. حالا توی زندگی من فقط تو و مونا هستین. میدونم، اما بازم نگران میشم. زنم دیگه. نمیتونم اینو فراموش کنم که قبلا یکی دیگم توی قلبتون جا داشته. شاید اورنگزیبم نتونسته اینو فراموشش کنه. بخور. مامان کی داره آواز میخونه؟ هیچکی نمیخونه. ساکت بشین غذا تو بخور. شیما کجا موندی دختر؟ شیما بسم الله. آبجی سکینه بفرمایین. فکر کنم بابا رادیو روشن کرده. نه خیر آقا کوچیک، یه خواننده آوردن، اون از شهر اومده. مگه کسی از تو پرسید؟ جلوی بچه ها اینقدر حرف مزخرف نزن. شیما خدا مرگم بده خانم، من شیما بله خانم جان، بله بفرمایید خانم. اینو عوض کردی؟ بله خانم جان. بازم عوضش کن. اگه ببینم این دفعه همون قبلی رو برام بیاری، اون وقت من بهت یاد میدم چطور عوضش کنی. فهمیدی؟ چشم خانم. مادر جون صدام زده بودین؟ آره سکینه، بشین. خب بگو سکینه، موضوع چیه؟ چرا اینقدر به بچه ها گیر میدی؟ مادر جون میدونین آقا خواننده ها رو خونه دعوت کرده. ممکنه روی بچه ها تأثیر بذاره. هرچی نباشه مردن، بالاخره تأثیر میذاره. تو از خودت حرف بزن. تو چرا اخمات تو همه؟ من چرا اخمام تو هم باشه؟ من که از این خانواده کوچیک اومدم. کجا جرأت دارم؟ مزخرف نگو. من خیلی خوب میدونم که چرا اخمات تو همه. جلوی اورنگزیب یه زن نشسته داره آهنگ میخونه. خب ناراحت میشی نه؟ آخه مادر جون قبلا که بیرون از خونه میرفت، اما الان خونه دعوتش کرده. انتخابات نزدیکه. اگه بیرون کسی میدید حرف در می آوردن. واسه همین اینجا دعوت کرده. تو نگران نباش، حق تو پایمال نمیشه. خوشحال باش و اونو هم خوشحال نگه دار. سکینه بیچاره. حالا هر چی که باشه خانم،
اما آقا بزرگ نباید به خونه دعوتش میکرد. تقصیر از آقا اورنگ نیست، از سکین است. اون واسه چی؟ سکینه اگه توجه میکرد دلیلی نداشت که آقا اورنگ اون زن غریبه رو بیاره خونه. اون بیچاره کجا وقت داره؟ همش درگیر کار و بچه هاست. مردی زن کارگر نمیخواد، به زن زیبا نیاز داره که ناز کنه، براش ادا بیاد. آخه این غذا چی هست؟ اونو که خدمتکارم درست میکنن. آره شما راست میگین، اما ساکت باش. اگه یه بار دیگه اسم سکینه رو با اون بیاری. نه خیر خانم جونم، من میخواستم اینو بگم که سکینه هر چقدرم به خودش برسه ولی بازم نمیتونه به خانم جون من برسه. مزه نریز. ساعت 6 شده. زود باشم، باید شام میریم. فریده منتظر منه. فریده منتظر شماست یا شما منتظر مبشر خان؟ یالا برو دختر. میخوای آهنگ بشنوی؟ شهر که رفتی بشنو. لازم نیست خواننده رو خونه بیاری. این دیگه چه حرفی بود؟ واسه سکینه دلم میسوزه. با اونم حرف میزنم. ساکت باش پسر، میخواد حرف بزنه. موضوع رو ببنده بره. با مباشر چه حرفی زدی؟ کی به شما گفته که باش حرف زدم؟ تو هنوز اونقدر بزرگ نشدی که از مادر چیزی رو پنهون کنی. خدمتکارام جرأت ندارن که از جنت خانم چیزی رو پنهون کنن. باش حرف بزن. اگه قبول نکرد به من بگو تا ببینم چطور زمینا رو نمیده. تو چرا نیشت بازه؟ موضوع اینه عمه جون، مامان اگه یه کاری نمیتونست به بچه هاش میگفت، اما اینجا برعکسه. ببین اگه تو نمیتونی حرف بزنی به من بگو، به داداشم سفارش میکنم. از پس این کارا خیلی خوب برمیاد و با علاقه انجامش میده. به مامانش سفارش نمیکنه. عمه من برم؟ آره برو. به نسرین بگو جشن عروسی که تموم شد حتما بیاد ببینمش. به روی چشممه. مزخرفات این دختره رو شنیدی؟ ولش کن. سکینه چای و کیک بیار. اوران گرسنه است. زلیخا تو دلش چیزی نیست، فقط عادتشه. اخلاقش همینطوریه. چاییتون آقا. اینم از اخلاق این.
برو تو. هر چی که بشه به اورنگ زمینو نده. خیلی داره زور میگه. چرا حسابشو کف دستش نمیذاری؟ چه کاری ازت ساخته است؟ تو اون وقتی که نامزده تو ازت گرفتن کاری نکردی، عروسش کردن. اگه میخوای با بزرگا حرف بزنم، اون وقتی که اون جرأت نداره مانعت بشه. این کار اصلا لازم نیست. من خیلی خوب میدونم چی کار کنم و به کی چی بگم. هی، تو اگه میدونستی من چه غمی داشتم. زلیخا کی اومدی؟ همین الان. خب بیا داخل، همه منتظرتن. بیا. آسیه، معذرت بخوا دخترم. مامان عمدن که نزدم، اشتباهی دستم خورد. خب اشتباه شده آسیه. آفرین، معذرت بخوا. زن داداش، من عمدن نزدمشون، اشتباهی دستم خورد. آسیه، بی خیال خاله جان. آره راست میگه، عمدن که نزده. اما خب بازم اشتباه کرده، باید معذرت خواهی کنه. معذرت بخوا. به جای اون من ازت عذر میخوام. گفتم که اشکال نداره، بریم دست راضی حنا بذاریم. به مامانم چی گفتی؟ ها؟ که من خواننده آوردم خونه؟ اینجا نه خونه باباته، نه جهیزیت آوردی. آی فهمیدی یا نه؟ شما چرا این موضوع رو فراموش نمی کنین؟ 15 سال شده بچه هامون بزرگ شدن. پیشتون التماس میکنم دیگه این موضوع فراموش کنین. فراموش کنم آره. تو فراموش کردی؟ فراموش کردی؟ اگه فراموش میکردی با این سرواز نمیگشتی. پس چی کار کنم؟ واسه کی به خدا برسم؟ شما که به هم نگاه هم نمیندازین. که نگاه نمیندازم آره؟ نگاه نمیندازم آره؟ الان نگاه بندازم الان نگاه بندازم؟ خوب شد؟ الان نظر چیه؟ راضی هستی؟ از این کار راضی هستی الان؟ الان دارم خوب نگاه میکنم؟ آره؟ آسیه
من که میدونم تو بیداری. اونجا جشن و شادیه، تو اینجا قهر کردی و دراز کشیدی؟ زلیخا رفت؟ آره رفت. قهر کرد؟ نه خیر، از طرف تو من ازش عذرخواهی کردم. چرا عذرخواهی کردی؟ تقصیر اون بود. باید جلوی پاشو نگاه میکرد. من که داشتم خوشحال واسه خودم میرقصیدم. تقصیر هر کی که باشه اون بزرگتره. خونمون مهمون بود. باید به این موضوع هم فکر میکردیم دیگه، مگه نه؟ بگو. حالا ولش کن دیگه. نمیخوای دست راضیه با حنا نقش بندازی؟ اون میگه اگه آسیه بیاد حنا میذاره. باشه میام. نه خیر، اینطوری نه. با من بیا. یالا باشه. باشه دیگه. بریم. حتما غذا بخورین بعد برین. با خودتونم ببرید. سلام عمو صدیق. علیکم السلام پسرم. خیر باشه عمو، این وقت شب اینجا؟ از امارت برات یه پیغام آوردم. آقا آرانگ شما رو صدا زدن. چرا؟ پسرم میخواد حرف مهمی بزنه. من چرا اونجا برم؟ هر کی میخواد حرف بزنه خودش بیاد اینجا. ببین مبشر، تو مثل پسرمی. به توصیه من گوش بده. برو حرفشونو بشنو. وقتی سیل بیاد تو خونه نمیشینن منتظر بمونن، میرن دنبال راه حل میگردن. توی خونت خواهر داری. این روزام که جشن عروسیه. به توصیه من گوش بده. برو باهاش حرف بزن. باشم، اگه تو میگی میرم، اما فقط به خاطر خودت. خوبه پسرم، آفرین. اما به گفته تو اومدم و 1 ساعت اینجا منتظرم. من میرم. آمدم. بش من اونقدر وقت ندارم. بگو هرچی میخوای بگی. ساده. مبشر پسرم بشین. آفرین بشین. اما من واسه نشستن نیومدم. چرا قد عصبانی؟ آره؟ یه زمان دوستم بودی. اون کارتو بگو، میخوام برم. باشه، اونم میگم. این برگاست برای اون زمینه که قراره به اسممون کنی رفیق. اون زمین از پدر و پدر بزرگام رسیده. من به درآمدمونم هست. منم مفت نمیخوامش. هر رقمی که بگی براش حاضرم بدم. نه خیر اورنگ، زمینو نمیخوام بفروشم. وقت داری فکر کنی. امشب فکر کن. اگه به رضا ندادی به زور خودم میگیرمش. اینطوری میشه. به زور بگیرش ببینم. دوست دارم ببینم کی جرأت این کارو داره. صدق. نگران نباش آقا، تا فردا راضی میشه. میگن اگه رنگ حنا پر رنگ باشه یعنی شوهرت خیلی دوستت داره. آره واقعا؟ ای بابا، داری چی کار میکنی؟ میخوام ببینم پررنگ شده یا نه. ببین راضیه، من که میگم هنوزم میتونی بگی نه. دختر تو عقلتو از دست دادی؟ چرا باید نبگم؟ خب ممکنه اگه یه کمی صبر کنی یکی بهتر از داداش اشرف گیرت بیاد که مثل شاهزاده ها باشه. چرا؟ اشرف چی کم داره؟
تو که ندیدیش. حتی منم ندیدم. هنوز برای این کارا وقت هست. واسه همین عقد کردی؟ بیخیال، چرا به من استرس وارد میکنی؟ آسیه چرا اذیتش میکنی آخه؟ ناسلامتی عروسیشه. اذیتش نمی کنم، فقط چیزی که هست رو دارم میگم. قسم میخورم کلن کچل یه سیبیل بزرگی داره که نگو. یه جوری به نظر میرسه انگار به جای موهای سر فقط سیبیل داره. بده من، ولش کن. من خودم نقش میندازم. تو رو هم به یک آدم زشت بدقواره میدیم، فهمیدی؟ یه بد ترکیب بوگندو. آبجی من که فقط با یه شاهزاده زیبا ازدواج میکنم. زیبا، خوشتیپ، قد بلند با ابهت، درست مثل شاهزاده های تو قصه ها. که اینطور خب یالا تو نقش بنداز. امشب خیلی دیر برگشتی. خیلی وقتی که اینجا حاضر نشستم و منتظرم. یه بار ببینم. زیبا نشدم. خیلی زیبا شدی. همینقدر تعریف؟ نکنه از زن دیگه خوشت اومده. توی زندگی من به جز خودت هیچ کسی دیگه ای نیست عزیزم. من از کجا باید انقدر جرأت پیدا کنم که بتونم کس دیگه ای رو دوست داشته باشم؟ به مردا اعتمادی نیست. ولی به من میتونی اعتماد کنی عزیز. من که از شک لذت میبرم. اعتماد بهونه برای فراموش کردن. و شک؟ شک همیشه بهت یادآوری میکنه. عزیزم مبشر درو باز کن پسرم، زود بیا. چی شده مامان؟ اصلا اومده بود اینجا، یکی مسئولاتمون آتیش زده. خدا به خیر بگذرونه. عمو بگو که این کارو کرده، تو ندیدیش؟ چند نفر بودن صورتشون رو ندیدم. اول منو کتک زدن، بعدش همین آتیش. خیلی ناراحت شدم.
یکی ظلم خیلی بزرگی کرده. یه نفر نه، بلکه اورنگزیبی که میشناسی این کارو کرده. الان کجاست؟ حتما یه جایی مست افتاده. تو صبور باش، بی خیالش شو. اگه موضوع بزرگ بشه الان موضوع رو من بزرگ میکنم و ساکت نمیمونم. نه خان، این کارو نکن. اینطوری فکر نکن. فکرت بچگونه است. تو هم خواهر داری. این دعوا فایده ای نداره. ببین زلیخا، احتیاجی نیست که برای من اینطوری نقش بازی کنی. من خیلی خوب میدونم که تو چقدر دلت برای من